بسیاری از تریدرها توی همچین موقعیتایی منتظرن که این ترید لاین یا خط روندمون شکسته بشه و پوزیشنشون رو بگیرن و بریک اوت انجام بشه، قیمت بره بالای این خط روند یا همون ترید لاینمون که سطوح مقاومت هم میتونیم بهش بگیم این بالاها، و پوزیشنشون رو بگیرن. میریم جلو، میبینیم قیمت اومده تاچ کرده و بعد اینجا بریک اوت زده و کندل قدرتمند اومده بالا، شکسته و بسته هم شده و پولبک هم زده. تو کندل قرمز رنگ پولبک هم زده. توی همچین حالتی تریدرها میان پوزیشنشون رو میگیرن و لانگ میکنن و بای میزنن. الان ما هم میایم اینجا لانگ میزنیم توی این پولبک و میایم جلو، میبینیم که فیل شده و حد ضرر خورده میشه و قیمت درسته که اومده شکسته ولی دوباره برگشته اومده پایین. حالا موضوعی که از ما خدمتتون بگم، توی ترسیم خطوط روند شما اگر بیاین شادوها رو حذف کنین و واسه شادو خطوط روند و ترندتون رو نکشین، اعتبارش خیلی بالاتر و بسیار از نویزهای بازار رو میگیره و کمتر باعث میشه که پوزیشن شما فیل بشه. در واقع وقتی شما میید با شادو یه خط روند رو میکشین، قیمتایی بوده که حفظ نشده و از دست رفته بوده و اعتبار خیلی بالایی نداره. حالا میخوایم بر اساس بدنه کندل خط روندمون رو بکشیم. راست کلیک میکنیم، ستینگ، ویکو ور میداریم تیکشو. این شادوها، سایه ها الان حذف شد. حالا میایم اینجا میذاریم، میکشیم ترند لاینمون رو. ببینید چقدر تغییر کرد. الان این ترند لاین قبلیمون به این صورت بود و ترند لاین جدید بسته بدنه کندل کشیدیم به این صورته و در واقع میبینیم که هیچ شکستی اتفاق نیفتاده بود و ترند لاین قبلی خیلی پایین تر افتاده و این بازه برای ما فیک بود و گول زننده بود. الان من شادوها رو بخوام بیارم، دوباره سایه ها رو بیارم، میبینیم که فقط اینجا اومد تا دم این که تاچ کنه، اومد یه قیمت رو تاچ کرده و رفته پایین و اصلا قدرت این نداشته که بخواد برسه به ترند لاینمون، بخواد بشکنه و هیچ شکستی اتفاق نیفتاده بوده و ما به اشتباه اینجا پوزیشن بایمون گرفته بودیم و ما باید منتظر میموندیم این بالا بیاد اینجا شکست اتفاق بیفته، پوزیشن بایمون رو بگیریم. در صورتی که ما پایین تر اومده بودیم پوزیشن گرفته بود. موضوع بعدی راجع به همین بحث شادوها و سایه ها میخوام خدمتتون بگم. شما میرید وقتی بحث سایه ها خطوطتون رو میکشید به این صورت، یا اینکه بیاید بحث بدنه و بادی کندل بکشین، خیلی فرق میکنه. فرقش چیه دوستان؟ الان اینجا همونطوری که میبینید ما اومدیم خط روند اولی واسه بادی کندلا کشیدیم، بدنشون کشیدیم، دوم واسه سایه ها و شادوها کشیدیم که قیمت حفظ نشده بوده، سری برگشته بوده. میبینید مشکلی که ازش الان اینجا وقتی که اومدیم واسه بادی کشیدیم، شکست که اینجا اتفاق افتاده دیگه، ما اینجا میتونستیم پوزیشن سلمون رو بگیریم و از اینجا شروع کنیم پوزیشن سلمون رو گرفتن. ولی وقتی که ما این واسه شادوها کشیدیم، خط روند اشتباه بوده، خیلی دیرتر متوجه میشیم که شکست اتفاق افتاده و میایم اینجا پوزیشن سلمون رو میگیریم. میخوام به خدمتتون بگم که ما یه همچین بازه‌ای رو از دست میدیم و خیلی دیرتر میایم پوزیشن سل میگیریم و ریسک به ریواردمون هم به هم میریزه، باعث میشه که ریسک به ریوارد معاملاتی ما هم به هم میریزه. پس این در رابطه با شادو هم که بخواید حذف کنید، راحت تر ترید کنید، میاین قسمت ستینگ، ویکو برمیدارید به همین صورت. بخواید بذارین که تیکشو میزنید. بحث دیگه ای که داریم خدمتتون اینه که وقتی که میل نقاط رو با هم وصل کنید که خط روند بکشید، هرچی نقاط اتصال، نقاط برخورد بیشتر باشه، اون خط روند برای ما معتبرتر هستش
یعنی الان اینجا 3 تا برخورد داریم، بشه 4 تا، بشه 5 تا، هرچی بیشتر بشه امتیاز ما، اعتبار اون خط روند بیشتره. و اگر شکستی تو تعداد برخوردهای بالا، فرض کنید الان اینجا 3 تا برخورد شده، بشه 5 تا اینجا برخورد، یعنی نمودار میرفت جلوتر، ادامه پیدا میکرد، میرفت جلوتر ادامه پیدا میکرد به این صورت، و ما خط روندمون، این خط حمایتمون برخوردهای بیشتری بهش شده بود، اعتبارش بالاتر بود. و وقتی که شکست اتفاق بیفته، چون خیلی معتبره، قطعا قیمت به احتمال بسیار زیاد پایین میره. پس یادتون باشه تا میتونید سعی کنید جاهای تریدتون رو انجام بدید که تعداد برخوردها بیشتر بشه و خطوط روند و حمایت بیشتر باشه. هرچی خطوط روند و حمایتی که بیشتر، نقاط برخورد بیشتری بهشون شده، اعتبار بالاتری داره و احتمال اینکه اون روند، اون خط داخل اون کانال ادامه پیدا کنه، قیمت بیشتر هستش. پس این نکته خیلی مهمیه. تا میتونید سعی کنید پوزیشناتون رو چه بر اساس بریک اوت باشه، چه بر اساس ادامه روند داخل یک کانال باشه، تعداد برخوردها، کانالایی انتخاب کنید که تعداد برخوردهاش زیاد باشه. هر چقدر بیشتر باشه تعداد برخوردها، قله ها و دره ها، سقف ها و کف های بیشتری خورده باشه به اون کانالمون، اون خطوط روندمون، حمایت و مقاومتامون اعتبارش بیشتره و قیمت بیشتر تمایل داره که داخل اون کانال ادامه بده. و اگر بریک اوتی هم اتفاق بیفته و اون کانال شکسته بشه، بسیار پرقدرت هستش و اینجوری نیستش که به این راحتی فیل بشه و از دست بره. ولی هرچی بیاین کانالایی انتخاب کنین که کوتاه‌تر باشه و برخورد کمتر باشه، اعتبارش کمتر. این نکته خیلی مهمی هستش و در واقع وقتی که برخورد زیاد میشه نشون میده که تست شده هستش قبلا و در مقابل خیلی از برخوردهایی که مقاوم بوده، اون نقاطمون قدرتمند هستش و ضعیف نیستش و به این راحتی شکسته نمیشه. چرا؟ چون قبلا تست شده، بارها و بارها قیمت خورده به سقف و کف این کانال و شکسته نشده و وقتی که شکسته میشه یه اتفاق بزرگی افتاده. خیلی از تریدرهای مبتدی میان با تعداد خطوط کمی که رسم میکنن، چون برخوردها کم هستش، کانالایی که میکشن خطوطی که رسم میکنن برخوردها کمه، بلافاصله با یه شکست جزئی میان وارد پوزیشن میشن و اون فیک هستش و قیمت میره بالا. صرفا اون اسمارت مانی ها، پولای هوشمند، سرمایه داری بزرگ میان یه شکست فیک درست میکنن که بتونن پوزیشن هاشون رو پر کنن، بای بزنن یا سل بزنن و فیک هستش. ولی وقتی که خطوط ما برخورداش زیاد باشه، وقتی شکسته میشه، به این صورت نیست و ادامه دهنده است و ادامه داره. دوستان سعی کنید موقعی که میخواهید با شکست ها بریک اوت ها معامله کنید، محدوده ای از قیمت ها رو انتخاب کنید و در واقع بیاین یه محدوده ای که میخواید انتخاب کنین و به این صورت برای شکست خط روند یه بازه محدوده بذارید. اینجوری نباشه با کوچکترین شکستی بیاین وارد معامله بشین، چون همونجور که خدمتتون گفتم اینا بسیاریش فیک هستش. ببینید الان اینجا فیک هستش. پس محدوده ای از قیمت انتخاب کنید موقعی که بریک اوت رو میخواین روش ترید کنید. نکته دیگه که وقتی که دارین خطوطتون رو میکشین اینه که این خطوطی که میکشین نقاط برخوردهای از نظر فاصله کندل خیلی به هم نزدیک و دور نباشن، استاندارد باشن و در واقع اونایی که خیلی به هم نزدیکی یا دوره خیلی معتبر نیستش. و نکته بعدی این که خدمتتون بگم، وقتی که میبینید قیمت میاد چند بار به یه سطوحی میخوره و الان ببینید اینجا اومده یه بار خورده، دوباره اینجا خورده، دوباره اینجا خورده، بار سوم، بار چهارم خورده و شکست. وقتی که میبینید قیمت میاد پایین و بالا نمیره، دوباره برمیگره به اون سطوح،
مثل اینجا تمایل داره که این خط روند رو بشکنه و اون حمایت رو بشکنه رو به پایین. پس نکته خیلی مهم، اگه میبینید قیمت میسه چه به سقف چه به کف میاد بالا، مثلا هی بازی میکنه نمیره پایین، قیمت پایین نمیره، هی بازی میکنه هی میاد یک کم پایین، کامل پایین نمیاد، یعنی میخواد این سقف رو بشکنه و بره بالا و شما باید آماده بریک اوت باشید. همینجوری تو کف هم الان میبینید کف قیمتی این اتفاق افتاده، قیمت اومده پایین، اینجا هی بازی کرده و نرفته بالا و بعد شکسته اومده پایین. خطوطتون هم که رسم میکنید معمولا جایی انتخاب کنید که یه فواصل منطقی بین این کف ها با هم باشه، سقف ها هم فاصله شون از نظر زمانی منطقی باشه. البته این بستگی به تایم فریمتون هم داره. نکته دیگه دوستان، هرچه خط روندمون شیبش بیشتر باشه، تندتر باشه، احتمال شکسته شدن اون بیشتره. یعنی به دلیل یه اتفاقی بوده که بازار شارپ رفته بالا، وقتی که اینقدر شدید میره بالا احتمال اینکه شکسته بشه و روند ادامه نداشته باشه که ما بخوایم اینجاها بای بزنیم بسیار بیشتر هستش و احتمال شکست بیشتر میشه. و هرچی این کانال ما، این خطوط روندی که میکشیم صافتر باشه و سمت شیبش کمتر باشه، اعتبارش بیشتر هستش، احتمالی که روند ادامه دار باشه بسیار بیشتر هستش. در واقع الان مثلا اینجا اعتبار این کانال ما بیشتر هستش، احتمالی که ادامه دار داشته باشه این محدوده های قیمتی. پس هرچی شیب تندتر باشه برای ما احتمال شکست بیشتره، ولی هرچی کانال ما زاویه شیبش کمتر باشه، احتمال اینکه قیمت ادامه دار باشه در طولانی مدت، زمان بیشتری ادامه دار باشه برای ما بیشتر هستش. پس این نکته ای که باید همیشه خاطرتون باشه، وقتی که قیمت یهو شارپ میره بالا، احتمال اینکه شارپ هم بیاد پایین بسیار زیاد هستش. و در واقع وقتی قیمت شارپ میره بالا ما باید احتیاط بیشتری تو پوزیشن های بایمون بگیریم، یا اینکه شارپ میاد پایین باید وقتی کانال کشی میکنیم باید بیشتر مواظب باشیم که قیمت شارپ بره بالا. یکی از فرصت‌های خیلی خوبی که میده وقتی قیمت خیلی شارپ میره بالا و ما تعداد برخوردامون هم زیاد باشه، الان اینجا رو ببینید، الان کانالی ما کشیدیم، این کانال ما قیمت اومده داخلش، رفته بالا اومده پایین، دوباره رفته بالا اومده پایین، ولی اومده اینجا پایین شارپ نرفته بالا، اومده دوباره ادامه داده، نتونسته بره بالا تا سقف کانال تاچ کنه. در واقع میخواد این خطوط حمایت رو بشکنه، کانال رو به سمت پایین بشکنه، تمایلی دیگه نداره بالا بره، اومده شکسته. شیب کانالمون هم که بسیار تند هستش، احتمال شکست به سمت پایین زیاده. در واقع یه اتفاقی تو بازار افتاده بوده که به این سرعت قیمت رفته بوده بالا. در واقع وقتی کانالایی که خیلی شیبشون تنده به سمت بالا، حتی اگه تعداد برخوردها هم زیاد باشه، ولی با این حال تلاش برای کسب سود واسه اینکه بتونن کانال بشکنن و بیاد پایین زیاد هستش و ما ممکنه که تو تله بیفتیم. پس خاطرتون باشه کانالایی که به سرعت بسیار زیادی میکشین، شیبش تنده بسیار بالا یا بسیار پایینه، احتمال شکسته شدنش زیاده. نکته دیگه هم که بخوام خدمتتون بگم، وقتی که میایید پوزیشن میگیرید و میخواید چه پوزیشن سل بگیرید چه بای بگیرید، وقتی که میایید کندل کاملا بسته میشه پایین اون کانال، یک کندل تایید دیگه هم میده پایین، چند کندل تثبیت میده و پول بک هم اینجا میزنه، شما یک پوزیشن سل می حد ضررتون رو باید بزنین بالاترین نقطه‌ای که قیمت رسیده بوده توی کانال. حالا تارگت ها کجاست؟ اهداف کجاست؟ اهداف و تارگت های ما میشه
نقاط حمایت های بعدی. حالا اینجا میشه یه تارگت هدفی بعدی ما. اینجا هر ناحیه‌ای که فشردگی داره اون محدوده میشه تارگت اهداف ما که الان اینجا بذاریم میشه ریسک به ریوارد 1:1. دوباره تارگت بعدی هدفی ما میشه اینجا توی این محدوده. این میشه دومی. دوباره میریم عقب‌تر. اینجا دوباره یه ناحیه فشردگی داریم، 1 2 تا 3 تا. دوباره میبینید که تا اینجا ادامه داشته و دوباره سطح پایین ترش میشه اینجا ستون ناحیه بعدی. اینجا 1 برخورد، 2 برخورد، 3 برخورد، 4 برخورد، 5 برخورد. ببینید که قیمت تا آخرین قسمت ما، تا آخرین تارگت ما اومده. حالا بستگی به استراتژی شما ممکنه تریل کنید، ممکنه چندین پوزیشن وا کنید. یه پوزیشن اینجا ببندید، دومی تیپی دوم، سوم، چهارم اینجا ببندید، یا نه تریل کنید بیاید پایین. اون سیستم معاملاتی شما تعیین میکنه که به چه صورتی باشه. دوستان نکته دیگه هستش اینه که شما داخل کانال بیایید معامله کنید و پوزیشناتون رو بگیرید و مثلا بیایید بای بزنید. خیلی راحت‌تر هستین که بخواین منتظر بشین تا شکست کانال اتفاق بیفته. چرا؟ چون معمولا شکستای فیک زیاد هستش و در واقع شما بیایید توی محدوده های حمایتیمون پوزیشن بای بخوای بگیرین، موقعیت های خیلی بیشتری دارین. اینجا مثلا میایید بای بگیرید، موقعیتش خیلی بیشتر هستش. اینجا بارها و بارها میتونستی پوزیشن های بای بگیرید. نکته دیگه ای که هستش، شما وقتی که میایید پوزیشناتون رو میگیرید نباید حد ضرراتون رو خیلی نزدیک این کانال بذارید و اون خطوط حمایت، چون بریک اوت بسیار زیاد هستش و شما اگه نزدیک بذارین احتمال شکست فیک بسیار بالا هستش و وقتی که شکست اتفاق میفته یک شکست اتفاق میفته دوستان، ولی داخل کانال شما معاملات بسیار بیشتری میتونید کنید و احتمالی که قیمت ادامه دار باشه، بخصوص وقتی که شیب کانالتون نباشه، بسیار زیاد هستش و تریدرهایی که خیلی حرفه‌ای نیستن چون توی بریک اوت ها گیر میفتن، شکستای فیک، بهتره که داخل کانال معامله کنن تا اینکه منتظر بشن کانال شکست داشته باشه و بیاد بیرون. تریدرهای حرفه‌ای صبر میکنن شکست اتفاق بیفته، قیمت بیاد بالا، یه پول بک بزنه به محدود ناحیه که شکست شده و اینجا پوزیشن سلشون رو میگیرن. ولی داخل کانال موقعیت بیشتری برای شما میده اگر تریدر خیلی حرفه‌ای نیستید. دوستان نکته مهمی که خدمتتون گفتم، وقتی که ناحیه شکسته میشه همیشه صبر کنید، منتظر باشید که یه پولبکی انجام بشه. یعنی چی؟ یعنی ببینید الان اینجا اومده قیمت شکسته که شده، رفته پایین، دوباره قیمت اومده بالا، برگشته و اون ناحیه رو تاچ کرده. پس چرا این اتفاق میفته؟ این اتفاق برای میفته که یه سری از تریدرها اومدن اینجا پوزیشن بای گرفته بودن، اینجا گفته بودن کف کانال دیگه، محدوده کف بای گرفتن، حد ضرر اومدن این پایین تر گذاشتن. وقتی که این حد ضررشون رو آوردن پایین تر گذاشتن، قیمت اومده خورده اینجا دیگه نرفته بالا، اومده پایین، حد ضرر اینا خورده. وقتی حد ضرر خورده میشه، اینا پوزیشن بای گرفتن، عملا حد ضررشون خورده میشه و در واقع قیمت میاد بالا، یه پولبک به خط روند شکسته شده میزنه. پس همیشه صبر کنید توی پولبک ها ورود کنید. تو پولبک وقتی ورود کنید تو قیمت مناسب تری هم میخرید. وقتی که میاد خط روند شکسته میشه یه بالا میزنه، دوباره میرزه پایین، یعنی به اون خط روند شکسته شده دوباره تاچش میکنه.
یه دلیل دیگه هم که این اتفاق میفته چیه دوستان؟ یه عده این بالا اومدن پوزیشن سل گرفتن. وقتی که اومدن پوزیشن سل گرفته بودن، تارگتشون رو گذاشته بودن کف کانال، یعنی هدف قیمتشون کف کانال بوده، این محدوده ها گذاشته بودن با توجه به این سطوح حمایتی قبلی. وقتی که اومدن توی محدوده گذاشتن، ناخودآگاه وقتی که قیمت میرسه به محدوده تارگت هدفشون پوزیشن سل زدن دیگه. وقتی سل زدن، سلا رو میبندن، خریدارایی که اینجا میخوان بخرن یه سری میان بای میزنن که قیمت دوباره بره بالا. اینایی که میخوان بای بزنن میان اینایی که سل زدن میخرن و این بای کوتاه مدت باعث میشه که قیمت یه مقدار بیاد بالا. پس همیشه منتظر پول بک بمونی توی شکستای کانالا. معمولا توی 90% مواقع یه پول بکی اتفاق میفته. الان اینجا دوباره اگر نگاه کنید، دوباره اینجا که اومده قیمت شکسته شده، اینجا اومده شکسته شده، دوباره رفته بالا، پول بک زده به ناحیه شکسته شده. دوباره شما میتونید توی این پول بک بخرید و ریسک به ریواردتون هم بهتر میشه. اگر این پایین بخرید بدتره و باید صبر کنید پول بک بزنید تا اون ریسک به ریواردتون درست بشه. نکته دیگه هستش، اون نکته اینه که هرچی خطوط روندی که میرید تو تایم فریم های بالاتری باشه اعتبار بیشتری داره. مثلا تایم فریم یک هفته‌ای خطوط روندی که میکشین اعتبارش بسیار بالاست و اگر شکست اتفاق بیفته بسیار پرقدرته تا مثلا تایم فریم مثلا 4 ساعته، 1 ساعته. چرا تو تایم فریم 1 ساعته مثلا مال معاملات روزانه رو شما میبینید، اون خطی که میکشین در واقع برای مثلا دوره معاملاتی یه روزه که میشه 24 ساعت، مثلا مال فرض کنید 24 تا کندله. هرچی تایم فریمتون بره بالاتر اعتبارش بیشتر اون کانال کشیتون و هر چقدر تایم فریمتون بیاد کمتر، مثلا بیاد 5 دقیقه تایم فریمتون بیاد تو 5 دقیقه، اعتبار اون کانالا خیلی کمتره و احتمال شکست شدن سقف یا کف اون کانالا خیلی بیشتره. پس موضوع خیلی مهمی که هست خاطرتون باشه، هرچی تایم فریم بیاد پایین اعتبار کانال کمتره، هرچی تایم فریم بره بالاتر اعتبار کانال بیشتره و در واقع دوره معاملاتی بیشتری بوده. تو تایم فریم های بالا فرض کنید بخواد یه خط روند شکسته بشه، افراد بزرگ و ثروتمند، بانک ها، اینا باید بیان ورود پیدا کنن تا بتونن اون خط روند رو بشکنن و معمولا داخل همون کانال قیمت ادامه پیدا میکنه. ولی توی تایم فریم هر چقدر کوچیک‌تر بشه، کمتر بشه، صندوق‌های کوچیک‌تر، پول‌های کوچیک‌تر میتونن به بازار نوسان‌های بیشتری بدن. پس هر چی تایم فریم بره بالاتر اعتبار اون کانال‌ها برای ما بیشتر میشه. نکته دیگه هستش دوستان، برای کانالایی که میکشید باید از تاییدیه دیگه هم استفاده کنید. هرچی تعداد تاییدیه های ما بیشتر باشه احتمال این که اون کانال بهتر جواب بده و همچنین بخوایم شکست ها رو تایید کنیم بیشتر هستش. یکی از تاییدیه هایی که شما میتونید استفاده کنید استفاده از مووینگ اوریج ها هستش، از مووینگ ها هستش. اینجا من تایپ میکنم مووینگ، این مووینگ اوریج میندازم، تنظیماتش هم میذارم مثلا این روی 9 روزه، این میذارم روی 12 روزه، این میذارم روی 15 روزه، این هم میذارم روی 3 روزه. الان این مووینگ اوریج هایی که ما انداختیم، مثلا خود این چندین مووینگ اوریجه، شما میتونید تیکای اینا رو بردارید از همش استفاده نکنید، یا مووینگ اوریج معروف اون دورهای زمانی معروف رو خودتون تنظیم کنید بذارید روش. من الان مثلا 9 روزه، 12 روزه، 15 روزه و 3 روزه گذاشتم برای تایم فریم 5 دقیقه‌ای. الان وقتی که شما میبینید قیمت میاد بالا میاد پایین، به مووینگ اوریج ها میرسه دوباره میره بالا و در واقع به مووینگ اوریج ها برخورد میکنه، دوباره قیمت برمیگرده. الان من تیکای اینا رو ورم دارم که بهتر دیده بشه.
توی ویدیو. اینم رنگش میذارم آبی رنگ که بهتر دیده بشه. حالا ببینیم مثلا اینجا مووینگ اوریج هایی که داریم میاد به مووینگ اوریج هم همزمان با این میره بالا و پایین. حالا برای شکستش هم شما باید دوره خودتون طراحی کنید. مثلا اگر مووینگ مثلا مال 3 کندل گذشته مثلا 9 کندل گذشته رو شکست یا 12 کندل گذشته رو شکست، ما وارد پوزیشن میشیم که تأییدی بر شکست کانالمون باشه. یا نه بگید مثلا برای اگر 9 روزه رو شکستش من ورود میکنم، یا نه اگه بگین مووینگ 3 روزه اومد 15 روزه رو شکست و تأییدیه به من داد، من اون رو ورود میکنم. استایلش هم رنگ ترش میکنیم که تو ویدیومون بهتر دیده بشه. اوکی میکنم. الان نگاه کنید این رو هم بزنم روی قرمزم، بزنم روی آبی که بهتر دیده بشه. حالا ما اینجا کانالی که داریم قیمت اومده هر وقت اومده پایین با مووینگ اوریج رفته بالا. اینجا که شکست اتفاق افتاده این مووینگ اوریج آبی رنگ ما هم اومده زرد رو شکسته. در واقع اینجا ما میتونیم مطمئن شیم که روند ادامه داره. حالا شما خودتون بسته به اون تایم فریم، بسته به اون نماد سرچ کنید. تو اینترنت هم هست که چه مووینگ اوریجتون تنظیمات رو چند روزه بذارید. پس برای تاییدیه گرفتن بیشتر میتونید از مووینگ اوریج ها هم استفاده کنید. من اینجا دوباره داخل کانال که بوده شما قیمت که اومده پایین شکسته میخواستید سل بزنید، ببینید مووینگ اوریج آبی مووینگ اوریج زرد رو به سمت پایین شکسته و سقف کانال هم بوده این محدوده. و شما میتونید پوزیشن سل رو بگیرید. در واقع هرچه تاییدیه های شما بیشتر باشه اون شکست کانال، سقف و کف کانال یا بخواین چه بای بزنید چه سل بزنید برای شما اعتبارش بیشتر است. که تنظیماتش رو بستگی به اون تایم فریمتون و نمادی که معامله میکنید خودتون باید تغییر بدین و روی گذشته بازار تنظیم کنید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.